میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش بن، فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، سا دو زبر سن، سا دو زیر سن، سا دو پیش سن، زال دو زبر زن، زال دو زیر زن، زال دو پیش زن، زوا دو زبر زون، زوا دو زیر زن، زوا دو پیش زن، زا دو زبر زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، دو زبر سن، صاد دو زیر سن، صاد دو پیش سن، تا دو زبر تن، تا دو زیر تن، پیش تن، تا دو پیش تن، دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، طا دو زبر طن، طا دو زیر طن، طا دو پیش طن، را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، نون دو زبر نن، را دو، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، شین دو زبر شن، یا دو، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، عین دو زبر عن، عین دو زیر عن، عین دو پیش عن، ها دو زبر هن، ها دو زیر ہن، ها دو پیش ہن، حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان.